هفته گذشته فصل دوم برنامه کجا بریم شروع شد. همونطور که تو برنامه قبل دیدین، من و بهزاد تو راه رفتن به فرودگاه کلن به سوالای شما جواب دادیم و با همدیگه قسمت‌هایی از فصل اول برنامه کجا بریم رو دیدیم. و اما امروز می‌بینیم که سفرمون رو با کشتی تفریحی شروع می‌کنیم و قصد داریم که کل جزایر قناری رو با همدیگه بگردیم. توی این برنامه طبق درخواست شما عزیزان سعی می‌کنیم قسمت‌های مختلف کشتی تفریحی رو بهتون نشون بدیم. پس جایی نرین که کجا بریم امروز شروع شد. رسیدیم توی کشتی. الان باید اول از همه گفتن کابینمون آماده است. اول از همه باید بریم وسایلمون رو بذاریم، چمدونمون خودشون میارن، بعد یه خورده استراحت کنیم و بریم شام بخوریم. خیلی گرسنه‌ام. خب کابین من طبقه 6م 6237. حالا باید پیداش کنیم. سبز بود، نه این سری زرده. آره نه قرمز بود طبقه. قرمز؟ آره قرمز بود. دراش قرمز بود، نمیدونم حالا دیواراش چه رنگی بود. رسیدی؟ تایتانیک میافته. خب این برای ما این چیزه مال فردا، یعنی برنامه هر روزو بر شب میذارن اینجا دم کابین و میریم داخل. صبح بخیر. صبح بخیر. خوب خوابیدی؟ آره خیلی خوب بود. شب خیلی خسته بودیم. آره. بعد این همه خستگی واقعا یه استراحت کامل داشتیم. خب برنامه امروزمون چیه؟ برنامه امروز اول از هم میریم صبحونه. آخ من پایم برو. من فکر کنم بهتره. اصلا بقیه‌شو نمیخوام بدونم. بقیه‌شو نمیخوام بدونم. نه ورزش هم داریم ما. آخ باز گیر دادی. 15 کیلو. خب تو باید 15 کیلو کم کنی، من چی؟ خب بالاخره شما باید یه مقدار فیت باشین دیگه خانم‌ها، براشون مهمه. شما باید اینو در نظر داشته باشید. خیلی خب حالا صبحونه رو بخوریم بعدا راجعش حرف میزنیم. چطور بود این کشتی؟ با قبلی فرق داشت؟ کشتی خوب بود، نه شبیه همون آیده‌های قبلی بود. آیده‌ها خب اکثرا شبیه همه و قبلی غذاش بهتر بود من فکر می‌کنم. خیلی تکون می‌خوردشه. تکونش خورده زیاد بود فکر می‌کنم. منم سلام می‌کنم. صبح بخیر. منم دیشب خوب خوابیدم با اینکه یکم حالم بد شد، چون معمولا وقتی کشتی اینجوری بالا پایین میشه من سرگیجه میگیرم. طبق معمولی سرگیجه همه جا با من هست، ولی امروز صبح یکمی تکون داره اما نه به اندازه دیشب. قرار شد این دفعه توی کشتی رو هم نشون بدیم ها. آره قول داده بودیم، چون خیلی از بیننده‌ها سری قبل گفته بودن چرا اینقدر کم از کشتی نشون دادی. امروز ما کلا روی آبیم، یعنی روز اول به خاطر اینکه جزیره اولی که می‌خوایم بریم مادیرا هستش، فونچال، خیلی از اینجا دوره، به خاطر همین یک روز کامل برای آب باشیم تا برسیم بهش. پس امروز فرصت داریم که در طول روز همه جای کشتی رو نشون بدیم. خیلی مهمه اینه که دستا رو حتما باید قبل ضد عفونی کنی، بعد وارد رستوران بشی.
چی میخوری؟ نوش جون انواع چیزای مختلف دیگه، تخم مرغ و کروسانت و خوشمزه است؟ واقعا جاتون خالی. یه چیز خیلی مهمی که توی سفرهای تفریحی با کشتی هست غذای اونجاست که باید غذاش خوب باشه. واقعا آیده یکی از کشتیایی که بین این همه کشتی که ما تا حالا باهاش سفر کردیم غذاش از هم بهتره. پنکیکا اینجا میچسبه چون همین الان برای تازه درستش میکنه داغ به داغ. من پنکیکای توی آیدا رو خیلی دوست دارم. جاتون خالی. کنار پنجره کنار اقیانوس خیلی خوبه ها. آره واقعا لذت بخشه. با اینکه میگم تکون داره کشتی خورده، خب چون تو اقیانوس اطلسیم، بعد خیلی دریا موج داره، باد زیادی هستش. من کم سرم گیج میره ولی خب قابل تحمل هنوز. این نوشیدنی که آوردی چیه؟ این آب هندونه است. هندونه تازه. طالبی هم توش داشت. من هندونه و طالبی. هندونه و طالبی. تای کشتی. آره ته شد. از روی عرشه هم وقتی که این ته کشتی رو نگاه میکنیم خیلی باحاله. بریم رو عرشه؟ بریم. آره هوا سرده ها خوردن. یه کوچولو البته نه توی تصویر نبودی. هوا یکم سرد هست ولی نه اونجا. دقیقا از اینجا گفتم از این بالا نگاه چی؟ صدا ضعیفه. میگم دقیقا از اینجا گفتم تا از این بالا نگاه میکنی خیلی باحاله. صدای موتور کشتی واقعا زیاده. دوست داشتی الان میافتادی تو اون آبه؟ اگه کم گرم‌تر بود بعدم نمی‌اومد ولی واقعا سرده چون البته بگم ساعت 10 صبح هوا هم یکم ابریه. اگر که آفتابی میشه یعنی ابرا میرفتن کشتی حرکت نمی‌کرد ساعت هم 10 صبح بود. برام یه پلیور تنم بود گرم. یعنی یک شیرازی هر دلیلی میاره که تو اون آب نباشه. الان اگر هوا گرم بود کشتی هم حرکت نمی‌کرد آفتابم بود. نه من ثابت شده هم به شما هم به بیننده ها سری قبل رفته بودیم توی دریای آدریاتیک هوام گرم بود هر جا آب می‌دیدم میرفتم تو آب. من دوست دارم برم تو آب ولی واقعا تو سرما نمیشه. من از همه شیرازی ها معذرت.
میگم هوا سرده. یه چیز میپوشیدید؟ نمیدونم، من همینجوری اومدم بیرون بریم ورزش کنیم. خب الان میریم ورزش کنیم. لباس ورزشمون رو بپوشیم بریم ورزش. من پوشیدم لباس ورزش. ساعت چنده؟ ساعت 10:05. کشیدی عقب ساعت دیگه ساعت؟ بله. بیشتر کشیدم من. اگه می‌خواست آفتاب بشه تا حالا شده بود من فکر می‌کنم دیگه. نه اصلا کلاً روز دوم که میرسیم به مادیرا و شهر فونچال، اونجا هواشناسی گفته که هوا کمی ابریه، 18-19 درجه ولی ابری. برای همین الان تو اون مسیری هستیم که فعلا ابره. ان شاءالله بقیه جزیره‌ها که میرسیم قراره که آفتابی باشه. امیدوارم. البته چون اینجا خیلی زیاد دور نشه از من، چون اینجا خیلی بادم میاد، کشتی الان داره یعنی موج داره دریا چون باد میاد، بخاطر همین کشتی داره با سرعت کمتری میره، 17 کیلومتر در ساعت اگه اشتباه نکنم، برای اینکه اون تکونا رو زیاد احساس نکنیم. کلا پلن کشتی به هم ریخت، یعنی اونجوری که باید میبود نبود، ساعتش خود جلو عقب. آره بعدش هم گفتش که قرار بودش که ساعت 5 صبح از مادیرا حرکت کنیم بریم به سمت جزیره بعدی، ولی گفتن که خیلی باد شدیده، برای همین به جای 5 صبح 11 شب قبلش حرکت میکنیم. حرکت کتی مجسمه پیدا کردم. مجسمه پیدا کردم. بوداست؟ آره اینجا آخر شبا و ظهرها غذای چینی میاره، اینجا رستوران چینیشه. خب از رستوران چینیش رفتیم بیرون. بریم سمت ورزش. اینجا فقط ادامه نه اون چیز هست، این اون که شب بازه که الان بسته است. شبا تا ساعت 12 اینجا بازه. اینجا آره کالیفرنیا گریل اسمش، بعد شبا پیتزا و همبرگر و اینجور چیزا داره تا 12 شب، برای کسی که نصف شب هم مثل من مثلا گرسنه میشه. بله. از اینجا راه داره به عرشه کشتی. تو این قسمت مرکزی معمولا شبا پارتیه. اگه آفتاب هم باشه میتونن مردم اینجا آفتاب بگیرن که الان آفتاب نیست. استخرش اینجا خیلی باحاله. یاد بگیر از این آقا. بریم تو آب؟ از این آقا یاد بگیر. بریم تو آب؟ مثلا ببینم سرده. آبش گرمه. جدا؟ جدا گرمه. نه واقعا گرم. خوبه آبش. من حاضرم. خب برو. برو من ظرف میکنم. هر کی نره. نه با کفش برو. نه دیگه کفشام خیس بشه میخوام برم ورزش. آو ولی سرد. در حد نوک انگشت پا اوکی، ولی در کل اونقدر گرم نیست. خب فقط اگر صدا رو بعد میشنویم بینندگان عزیز من معذرت خواهی میکنم به خاطر صدای موتور کشتیه. اینجا هم فکر میکنم به موتور یا دودکش به ایشی نزدیکیم. صدا خیلی توی محیط بده، خیلی نوز میده. بریم؟ من اول پام خوشه. شرمندم. خدافظ. کتی؟ کتی؟ تو تصویری خب خوش شد پا؟ نه جورابامو خیس خیس میشیدم. ولی این واقعا داغه. داغه. واو. این خیلی خوبه. این داغه. همین مشکلش چیه؟ وقتی میری تو داغه ولی چجوریه بیرون بس
رو بذاری همینجا بپیشی تو حوله دیگه. خیلی خوبه. آره خیلی خوب. من میگم ورزشه رو بریم بعد بیاییم. آره بعدش اینجا رو یه سر بزنیم، خیلی خوبه. اختصاصی هم اینجا گذاشتن داغ. آره پس ما رو بریم. یعنی اگه 4 تا نخود لوبیا بریزی توش میشه آش رشته. در این حد داغه بهتون بگم. با همینجوری که میریم بالاتر چیزتر میشه، باد بیشتر میشه. ولی واقعا فکر کنم اگه توی اون جکوزی بریم توش خیلی خوب بشه، بخوام بیایم بیرون سرمایه رو میخوریم. یه جای گرم. سلام، شما اینجایی؟ سلام، حال شما خوبه؟ خانمتون هستن؟ سلام کن. بله ایشون هم خانمم هستن، لولیتا. بچه ها لولیتا. خوش میگذره با خانواده اومدی؟ من فکر کنم برای کار اومدی. نه دیگه، این سوالی که همش میپرسن من و شما چه رابطه‌ای با هم دیگه داریم خواستم ابهامی نباشه دیگه، رفع ابهام بکنم. سلام خانم، شما خوبی؟ ایشون صحبت نمیکنن. آها بله. خب شما خوبی؟ من خوب. ایشون هم صحبت نمیکنن. ایشون فقط گاز میگیرن. خیلی خب، مزاحم اوقات شخصیتون نباشید. خوش بعدا بگذرونید. در خدمتتون هستم. شما غذا بخورید. من دارم برای جلوی زن و بچه منو میای زایه میکنی. من با خانواده نیومدم مسافرت کاری مثل شما. صدات نمیاد. میگه من با خانواده نیومدم مسافرت کاری مثل شما. تو کسی نیست. تو کسی نیست. آره.
بخاطر موها؟ بله. اینجا نمی‌کنم، اون کارت مال اونجاست. خدافظ. خب حالا دیگه نوبت ورزشه. ترکیب هم برداشتم. یعنی هر چی صبحونه خورده بودیم الان فکر کنم آب خوریم. حلقه چندمه؟ یادم رفته. حلقه فکر کنم 11. با آسانسور بود؟ 10. نه 10. عجب ورزشکاری با آسانسور. خب ما انرژی رو میخوایم نگه داریم با سالن ورزش. البته من مشکلی با ورزش ندارم، کلا شما آسانسور خیلی دوست دارید. خب من این آسانسورها رو دوست دارم، توش رنگی خوشگله. فقط به خاطر رنگش. با آسانسور رنگیتش خوبه. آره شما هم؟ الان پلا رو اومدی بالا خسته شدی؟ نه این خوبیه توی این کشتی اینه که هر جاش یه جای برای مثلا ریلکس کردن و اینکه بتونی مثلا دریا رو نگاه بکنی هست. واقعا انقدر تصویرها از اینجا قشنگه، آدم دوست مثلا یه خورده بشینه دریا رو نگاه کنه، چون تا چشم میبینه به قولن، خیلی شاعرانه شد، تا چشم میبینه آبه. بعد لذت خوبی داره دیگه. حالا تو راه ورزش گفتیم که یه 5 دقیقه دریا رو نگاه کنیم. برو بایست اونجا. تو قناری کن. برو جلوتر. یه قدت بالاتر نمیاد؟ جلو نمیاد؟ به کوچولی نمیکشه. ها خوبه. تو بس کن. آقا اتحادیه اروپا رو ترکوندی، بیا بریم. چند درجه است امروز؟ امروز 17 درجه است ولی ابریه و چون ابریه و باد میاد احساس نزدیک مثلا 10 درجه بهتون. 10 درجه است. اینجا که الان داریم سمتش میریم سالن آمفی‌تئاتر و الان یه نفر داره صحبت میکنه، همه واسه دارن گوش میکنن، داره اطلاعات فردا رو میده که چه خبره. Man sieht diese tolle Natur, man sieht immer mal wieder andere Blüten, die auf einer blühen. Zu Hause ist es kahl, da wird kein Blättchen mehr und hier gehen sie durch tolle Natur, alles grün und hier links und rechts mal wieder eine tolle Blüte, die das dann zu entdecken gibt. Zudem können Sie dann mal wirklich die Natur anfassen. Das ist ein Eukalyptusblatt, was dann wirklich ganz klebrig ist, oder wo Sie mal an eine Korkeiche rantasten dürfen, die wirklich nachgiebig sind. Ist mit unserer Bade- und Delfine-Tour. Da fahren wir mit so einem Motorschlauch
شما چرا نیومدی خانم ماجی؟ من ترجیح دادم این برو نگاه کنم. خود داره اطلاعات مهم میده اونجا. من اطلاعاتمو قبلا در آوردم. از این کوه بریم بالا که کار ورزش Sie sehen schon, wir gehen in einen kleinen Team, das heißt, es ist der Spielpark von Madeira. Das sollten Sie, wenn Sie Lust darauf haben, auf keinen Fall verpassen. Das ist die einzige Gelegenheit hier auf dieser Reise. Also denke, das خب رسیدیم باشگاه. ببینیم امروز باشگاه چه خبره. زیاد شلوغ نیست خوبه. کلا این دفعه کشتی خلوت‌تره این پس. شما چرا همش این دستگاه انتخاب میکنید؟ دفعه قبل هم همین دستگاه بود. چایی هم خوب برای گرم شدن. اول با این گرم شی بعدا این نمیخوای بری با اونا ورزش کنی؟ چرا بدم نمیاد؟ ولی پروگرام خودمو دارم آخه. خب پروگرام خود چیه؟ هیچ اول گرم شدم یکم روی اون به قولن اسکی هوایی بهش میگن کمی دویدم یه رو بعد الان میرسه به ماهیچه‌های مختلف بدن رو باید ورزش بدیم. الان ماهیچه‌های ما رو ورزش میدیم با این دستگاه. بعد از اون به ماهیچه‌های دست و پشت و کمرم میرسیم. البته من مربی ورزش نیستم. خب من هستم. خب چند بار باید بزنم این دستگاه؟ من این برنامه رو من بهشون دادم. کلا موجودی که توی برنامه میاد من بهشون برنامه میدم. موجودی باید دیگه به هر حال از لحاظ بدنی فیت باشن. چی میشه فارسی؟ رو فرم باشن. رو فرم باشن. اینش هم فارسی نیست. فرم فارسی نیست. رعنا باشن. الان من رعنا؟ جان؟ الان من رعنا؟ باید سعی بکنیم بشی اگر نیستی دیگه. بله هستین. کی از شما رعناتر خانم؟ آره. خیلی وقت تمرین نکردی یا سری قبل بهتر بود. سری قبل قرار بود 15 کیلو کم کنی. این سری چقدر؟ هم 15 کیلو دیگه. هم 15 کیلو مونده. موفق باشی. هنوز هم 15 کیلو مونده. نه ولی بی شوخی 2 کیلو کم کردم. 2 کیلو؟ 13 کیلو دیگه. خیلی خب 13 کیلو دیگه پس این هفته کار داریم.
بریم؟ غذا بخوریم؟ بله، بعد ورزش هر چی سوزوندیم بریم بخوریم دوباره. خب چطور بود مسافرت تا الان؟ تا الان که خیلی خوب بود، مثل همیشه دیگه. همیشه توی کشتی آیدا خیلی خوش میگذره. الان روز اول در واقع، امروز کامل روی آبیم، یعنی کامل مجبوریم که تو کشتی خودمون سرگرم کنیم. البته اینم بگم انقدر جاهای مختلف داره و انقدر میتونیم کارهای مختلف انجام بدیم که یه روز که هیچی، چند روز هم اگر که باشیم تموم نمیشه. خسته کننده هم نیست به هیچ وجه. الان ورزش کردیم، کمی انرژی مصرف کردیم، مایچه‌ام درد گرفت. بعد قراره که چون الان خب یه خورده کالری سوزوندیم حتما بریم نهار بخوریم. چون حیفن این کالریایی که سوزوندیم. خب در مورد خدماتی که کشتی میده با قیمت‌ها و اینا هم یه صحبتی بکنیم شاید بد نباشه. خیلی از دوستان بدونن. کلاً کشتی آیدا در واقع، البته خب بقیه کشتیرانی‌های دیگه مختلفن، یعنی هر جای یه جوره. کشتی آیدا یکی از کشتی‌هایی که همه چیز توش اینکلوزیوه، یعنی در واقع شما فقط پول بلیط کشتی رو میدین و وقتی که واردش میشین خورد و خوراک مجانی، استفاده از چیزای تفریحی مجانی، شو، تئاتر دارن، همشون یعنی توی همون بلیطیه که پولشو میدید. بعد قیمت هم خب بستگی به فصلش داره دیگه. اگر که فصل مثلا تابستون باشه، جاهایی که میره اون کشتی خب قیمت‌ها به مراتب بالاتره توی زمستون، چون که خب کمتر مردم توی جزیره‌های مختلف میرن، قیمت‌ها پایین‌تره. بازم بستگی داره که کجا بری. تابستون اگر فکر میکنم برای 2 نفر بخواد مسافرت بکنم برای یه تور، فکر میکنم تقریبا هولوش 6000 یورو در بیاد. تقریبا نفری 2-3 هزار یورو هست با خرجی که توی سفر انجام میدیم. درسته. میگم مختلفه دیگه، از نفری 2 تا 3 هزار یورو در میادش قیمت این تورا تا به بالا دیگه. بازم بستگی داره که چه خرجی کنیم، ولی خب توی خود کشتی چیز دیگه هم هستش که باید پول بابتش بدیم. مثلا نوشیدنیایی که خاصن، نوشیدنی مثل کوکتل و اینا، رستورانایی هستن که اونا هم جزء اون پولی که در واقع واسه بلیط کشتی میدیم نیستش و یه سری چیزای خاصه دیگه. ولی در کل خیلی خوبه. پیشنهاد می‌کنم بهتون بیاد. راستی خیلی پرسیده بودن که مخصوصا توی فصل اول پرسیده بودن، گفته بودن که این کشتی آیدا فقط از ونیز حرکت میکنه. نه اصلا اینطوری نیستش. اولا کشتی آیدا یه دونه نیست. این کمپانی آیدا نمیدونم چند تا، بالای 10 تا 15 تا کشتی مختلف داره، تو سایزهای مختلف داره و هر کدومشون یه مسیری رو در واقع انتخاب میکنن برای مدت 6 ماه. هر هفته همون مسیر رو تکرار میکنن. مثلا توی فصل اول کجا بریم اون مسیری رو که رفته بودیم که شهرهای مثل ونیز و کورفو و دوبروونیک و اینا توش بودن. الان این یه کشتی دیگه از کشتی قبلی آیدا بلا بود، الان این آیدا بلوه، آیدا استلا هست، آیداهای مختلف هستن ولی شبیه همن اکثرا. آره، چون که مثل زنجیره‌ای ان در واقع دیگه، دکوریشن شبیه همه و بستگی داره که کجا دوست داشته باشیم بریم دیگه. جاهای مختلف رو داره که مثل الان ما جزیره قناری انتخاب کردیم و 5 تا از جزیره کوچیکش رو میریم و میبینیم دیگه. عصر شما بخیر. مرسی. یه استراحت کردیم، خیلی خوب بود برنامه. گفتیم بیام بریم فوتوشوتینگ دیگه. امروز روی عرشه الان غروبه. من خورشید رو دیدم که قشنگ نارنجی خیلی خوش رنگه. قرارش که چند تا عکس خوب بگیریم. نه؟ حیف اون چند تا عکس نگیریم، جای شما هم خالی. اگه اینجا بودین یک عکس دست جمعی با هم دیگه می‌گرفتیم. صاف کردی ها؟
آره شستم موهامو چون که هوا رطوبت داره، بعد همون وز میشه، دوباره باید بشوریش، دوباره باید صافش کنی، دوباره وز میشه. الان میدونم بریم رو عرشه کشتی، دوباره همش میره رو هوا. البته فکر کنم چون 2 روز روی کشتی هستیم و جایی برنامه ضبط نمی‌کنیم راحت بودی تونستی این کار انجام بدی و روزهای بعد شاید سخت‌تر باشه. شاید سخت‌تر باشه. آره یه دلیلی هم که نمیشه زیاد چیز کرد به خاطر اینکه صبح ما بیدار میشیم، صبح خیلی زود باید حتما بریم سریع برنامه رو شروع کنیم ضبطش رو، دوباره شب خیلی دیر وقت برمیگردیم توی اتاقمون و یه مقداری سخته، هم بخوای برنامه تهیه بکنی، همین که خیلی بخوای به خودت برسی، مثل مهمونی بخوای به خودت برسی. سعی می‌کنیم که خیلی عادی و نرمال باشی. فکر زدی؟ زدم، اومد رفتن ما جامون بودیم. بعد فوتوشوتینگ دیگه حتما همون موقع باید ببینی. منم میتونم ببینم؟ آخه نه شما نمیتونید. چرا؟ من مدل عکس بودم. خب قرار بود عکسای خوب فقط نشون بدن دیگه. حالا به خاطر بیننده ها میتونیم ببینیم عکسایی که گرفتیم. اصلا چیزی معلوم نمیشه از اینجا، اصلا بیننده ها نمیبینن. بیننده اگر میخوان ببینن میتونن کجا برن ببینن؟ برن صفحه اینستاگرام کتی، اینستاگرام koja.berim، تلگرام هم میذاریم. بریم حتما عکس‌ها رو ببینیم. ولی واقعا عجب عکسایی شد. یه سری عکس هم گرفتم از خود کشتی. یه دقیقه بیاینم نشون بده. این عکس‌ها رو هم گذاشتم که بتونید در حقیقت نمای داخلی کشتی هم ببینید. یه سری عکسای اینجوری هم براتون گرفتم. سعی می‌کنم توی اینستاگرام و تلگرام براتون بذارم. حالا اگه اجازه بدید من عکسامو چک کنم. مرسی. تنهایی داره بازی می‌خوای باش بازی کنی؟ Wie heißt du? Du bist aber gut. آره؟ چطور بود خانم قهرمان؟ آبروم نرفت بکنم. چرا؟ بعد بازی نکردیم 20 تا خوردی همش. همش 20 تا. خوب بازی می‌کرد بچه. واقعا. اینجا هم قسمت ولنس و در واقع ماساژ و چی میگن؟ سپا. آره اسم فارسیش؟ هموم عمومی. نه هموم نه. ماساژ و سونا و خلاصه کلا ریلکس کردنه دیگه. مشتمال آره زورخونه، نه زورخونه ورزش می‌کرد. نه دیگه مشتمال درسته دیگه مشتمال همومای دقیقاً. اگر که یه روز خیلی سخت داشتی رفتیم مثل ما از صبح تا شب
توی شهر رو دویدیم، فیلم گرفتیم، میتونیم شب بیان اینجا یه خورده ریلکس بکنیم، ولی ما هنوز الان کار داریم، آخر شب میریم. سالن تئاترشه که شوشون هم حدوداً 1 رو به شروع شده. خواننده هایی که توی این کشتی برنامه اجرا می‌کنن هر شب امشب خودشون معرفی می‌کنن چون شب اول. توی کشتی گذاشتی یا؟ آره دیگه قرار شد کشتی رو نشون بدیم. بیننده‌ها خیلی دوست داشتن جای مختلف کشتی رو ببینن تا موقعی که وقت بشه سعی می‌کنیم همه جا رو نشون بدیم، ولی انقدر بزرگه، انقدر زیاده جاهای مختلفش که فکر نمی‌کنم بتونیم توی این فصل هم همه جا رو نشون بدیم. Support in this sitting with me through every step of the way. The song I'm singing for I will sing along, and I promise that even though I may have just run a half marathon and flew in, that I am ready to sing for you. تو این برنامه دیدین که تور تفریحی ما به جزایر قناری شروع شد. با هم سوار کشتی تفریحی شدیم و سعی کردیم قسمت‌های مختلف این کشتی رو بهتون نشون بدیم. و اما از هفته آینده میرسیم به اولین جزیره، یعنی جزیره مادیرا و شهر فونچال که متعلق به پرتغال و یکی از قشنگترین جزایره. میبینین که با هم سوار تلکابین میشیم و از اونجا کل شهر فونچال زیر پاهامونه. راستی یادتون نره که میتونین عکسای برنامه کجا بریم رو توی صفحه اینستاگرام koja.berim ببینید و نظرهای خودتون رو برای ما بنویسید. ویدیوهای پخش شده این برنامه رو در کانال یوتیوب شبکه گالا میتونین تماشا کنید و البته که آهنگ‌های پخش شده در این برنامه رو با عضو شدن توی کانال کجا بریم در تلگرام میتونین دانلود کنید.